تو گفتی ازدواج؟ میدونم حالتو میفهمم، لطفاً گریه نکن. باورم نمیشه. منم باورم نمیشه. وای خدا، چیزی نمونده که گریه کنی. باید خوشحال باشی نور. اما مازیار، پدر بزرگ چطور موافقت کرد؟ خب پدر بزرگ دلش برام سوخته، به خاطر همین بهمون لطف کرده. ولم کن، الان یه نفر میبینه. خب من باورم نمیشه. منم همینطور. مازیار، میبینم خیلی خوشحالی. چرا هنوز بیداری؟ تو خوابو از چشمام گرفتی. اون وقت ازم میپرسی چرا بیدارم؟ به نظرت چرا این کارو کردی؟ چی؟ بهم بگو چرا؟ چی کار میکنی؟ باش رو آروم باش. تو بهم توهین کردی، اونم به خاطر اون دختره. مگه من چی کم داشتم؟ بگو. دیوونه شدی؟ آروم حرف بزن، بقیه توی خونن. آره دیوونه شدم و میخوام دیوونه بمونم. من هنوز باورم نمیشه که همه این اتفاقا به خاطر اون دختره داره برام میفته. اون اصلا در حد من نیست. آره درسته، نور اصلا با تو قابل مقایسه نیست. تو داری منو مسخره میکنی مازیار. هر چقدر میتونی مسخرم کن. مسخره کن. این لبخند روی صورتت مطمئن باش خیلی دوام نمیاره. من نمیذارم تو و نور یه آب خوش از گلوتون پایین بره. میشناسمت، میدونم که ناراحتی، اما چی کار میتونم بکنم؟ من احساسی بهت ندارم. چطور میتونم باهات ازدواج کنم آخه؟ البته تو چرا منو دوست داشته باشی؟ چون که تو عاشق اون دختری هستی که اصلا معلوم نیست مامانش کیه. امیدوارم از سر هوا و هوس نبوده باشه. این مزخرفاتو بس کن باشه؟ امروز به حرفات گوش دادم، اما اگه یه بار دیگه همچین حرفایی بزنی به خدا قسم اون وقت ازت نمیگذرم. اینو یادت باشه. الو، سلام علیکم مادر، چطوری؟ نور عزیزم، تویی؟ چطوری عزیزم؟ حالت خوبه آن؟ آره من حالم خوبه. تازه اگه بهت بگم خیلی خوشحالم. اصلا اشتباه نکردم. خدا رو شکر. اما از وقتی رفتی اونجا مادرتو فراموش کردی. چی میگی مادر؟ آخه چطوری فراموشت کنم؟ بهم بگو ببینم اونجا خوبه؟ چجوریه؟ خوب باهات رفتار میکنن؟ کسی اذیتت نمیکنه؟ همه واقعا مراقبم هستن، پدرم و حتی مازیار. عزیزم لطفاً ازش دوری کن. تو خیلی معصومی دخترم. این دنیا خیلی ظالمه. نمیخوام که الکی به چیزی که نباید متهمت کنن عزیزم. مادرت دیگه برای غمای بیشتر اونقدر تحمل نداره. نه مادر، اصلا اینجوری نیست. چون که چی؟ چون پدر بزرگ میخواد عروسی کنم، اونم با مازیار. چی داری میگی؟ راستشو میگی؟ راستشو میگم مادر. الان خوشحالی؟ خوشحال؟ نمیتونم جلوت خوشحالیمو نشون بدم. خدایا تا جایی که میشه دخترمو خوشحال کن. همه خوشحالیای دنیا نصیبت بشه. آمین.
گوش کن مادر. میتونی بیای دیدنم؟ خیلی دلتنگت هستم. خاله ستاره هم بیار اینجا. بگو که میتونین بیاین. نه عزیزم، نمیتونم بیام اونجا، اما تو میتونی بیای و مادرتو ببینی عزیزم. باشه، به زودی میام میبینمت. نگران نباش، مراقب خودت باش. خب باشه، اول از پدرت اجازه بگیر و بعد بیا منو ببین. همش منتظرتم، چشمام به در دوخته شده عزیزم. باشه مادر، خدا نگهدار. خداحافظ عزیزم. بهت که گفتم همه مقدمات باید آماده باشه. توی مراسم نباید چیزی کم و کسر باشه. هیچ کوتاهی رو اصلا تحمل نمی کنم. خیلی خوب. آره همه مقدمات باید آماده شده باشه، اما نمیشه. منظورت چیه ندا؟ میخوای چی بگی؟ همین که شنیدی، کسی به خوشحالی دختر من اهمیت نمیده. پدرجان چی؟ اونم هیچ توجهی نمیکنه. نمیدونم اون دختر چه جادویی داشته. گفتی اون دخترته، حرفتو تحمل کردم. اجازه دادی اینجا بمونه، هیچی نگفتم. اما این بار ساکت نمیمونم. کسی به دختر من هیچ اهمیتی نمیده. چرا؟ بشرا چه شده؟ تو نمیدونی؟ از وقتی که فهمیده مازیار و نور قراره با هم نامزد کنن فقط داره گریه میکنه. من هیچ جوره این موضوع نمیفهمم. اول دختر من قرار بود با مازیار ازدواج کنه، نور از کجا پیدا شد؟ واقعا باورم نمیشه. پدر چطور این تصمیمو گرفته؟ اون هیچ وقت حرفشو عوض نمیکرد. آخه چطور این اتفاق افتاده؟ ولی خان، دارم بهت میگم، من این رابطه رو قبول ندارم. اینو به پدرم میگم. اگه تصمیمشو تغییر نده، من از این خونه میرم. دست دخترمم میگیرم و میبرم. بعد خودت میتونی دختر عزیز تو تنها بزرگ کنی. نور فقط با مازیار ازدواج میکنه. باید اینو قبول کنی. و اما درباره رفتنت میتونی بری. کسی مانعت نمیشه. این توی نور، خیلی زیبا شدی. این رنگ چهرت، این رنگ به خاطر عشق مازیار روی صورتته که بهت ارزش میده، همونطور که عشقش با ارزشه. حتما مازیاره. الو، چطوری دل برم؟ نخوابیدی نه؟ آخه منم از دلتنگیت خوابم نمیبره. چرا به هم زنگ زدی؟ من به تو زنگ نزنم به کی زنگ بزنم آخه قربونت برم؟ فکر کنم یادت رفته من و مازیار چه رابطه‌ای با هم داریم. اون رابطه‌ای که تو میگی هنوز رسمی نشده. اجازه نمیدم پا بگیره. خدا که باید چی کار کنم؟ به کی بگم؟ به مازیار بگم؟ نمیدونم حرفمو باور میکنه یا نه. نه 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 نباید به کسی چیزی بگم.
خوشحاله، منم خوشحالم. اصلا باورم نمیشه سامان. خدا زود به دعاهام جواب داد. دخترم ازدواج میکنه و زندگی تشکیل میده. دیگه چی میخوام؟ سلما خانم، نور واقعا خوشحاله؟ نور خیلی خوشحاله. مازیارم پسر خیلی خوبیه. نور من خیلی خوش شانسه. تو چت شده؟ داری میری؟ دارم میرم براتون غذا بیارم. از صبح چیزی نخوردین؟ آره برو بیار. واقعا هم گرسنمه. ببین شیرینی هم بیار. توی خوشحالی دخترم میخوام شیرینی بخورم. باشه. بیا اینجا عزیزم. بیا اینجا بشین پیش من. بشین بابا جان. منو صدا کردی؟ کاری باید انجام بدم؟ نه چیزی ازت نمیخوام. خواستم ببینمت، برای همین صدات کردم. میدونم که داری به چی فکر میکنی. به این که تا دیروز تو فکر این بودم که از اینجا بیرونت کنم. این تغییر بزرگیه، درسته؟ میدونم که باهات مهربون نبودم. این چه حرفیه پدر بزرگ؟ اینو نگید. وقتی منو نمیشناختین و نمیدونستین از کجا اومدم گذاشتین اینجا زندگی کنم. و وقتی که همه واقعیت رو فهمیدن و علیه من شدن، شما طرف منو گرفتین و جلوشون وایسادین. من واقعا ازتون ممنونم پدر بزرگ. نه عزیزم، نه، نیازی نیست تشکر کنی. خوش باشی، زنده باشی، خدا مراقبت باشه. نشستی اینجا و داری غذا میخوری و نمیدونی چه اتفاقی داره میفته. تو خیلی خوشخیالی ستاره جهان. امکان نداره اتفاقی افتاده باشه و ستاره جهان خبر نداشته باشه. نور تو داره ازدواج میکنه. چیزی که سلما خانوم میخواست انجام شده. بالاخره به آرزوش رسید. دعاهاش مستجاب شده. حتما داری شوخی میکنی چاندا. هر چی که گفتم واقعیت داره. شابا الان بهم گفت. اما این اصلا امکان نداره. به من بگو چطور ممکن نباشه. دیگه انجام شده و نمیتونی نور رو برش گردونی. تو هم میخواستی که نور برای همیشه از اینجا بره و دیگه هم بر نگرده، درسته؟ آره، دقیقاً همینو میخواستم. اما میخواستم که نابود بشه، نه اینکه... اینو متوجه نمیشم که نور چطور اینقدر شانس داره. چون دیگه الان سلطان خان خانواده‌اش میدونن که اون دختره یه رقاصه است. با این حال اون دختره هنوزم توی خونه شونه و میخواد ازدواج کنه. مقصد فقط به انسان‌های خوششانس خواهد رسید. اما برخی از خوشخیالان هنوز در سفرند. چی اینقدر مهم بوده که پدر بزرگ ازش عذرخواهی کرده؟ یه چیزی هست که من باید اینو بفهمم. اما چطوری؟ بشرا عزیزم، بیا بشین پیش خودم. بیا عزیزم، بیا بشین دخترم. عزیزکم، به هم بگو چی میخوری؟ چی دوست داری برات سفارش بدم؟ از دیروز تو هیچی نخوردی. چی میخوری دختر قشنگم؟ چی میخوری دخترم؟ گرسنه نیستم مامان. تو با بابا حرف زدی؟ چطور باهاش حرف بزنم؟ پدرت تصمیمشو گرفته. این یعنی
تو میذاری که مازیار با نور ازدواج بکنه؟ من مجبورم عزیزم. اما من مجبور نیستم مامان. حقمو ازم گرفتین و به خاطرش به خدا قسم هیچ وقت نمیبخشمتون. مگه من بازیچه شما هم؟ هر وقت خواستین میگیم با مازیار باش و هر وقت خواستینم جدامون کنین. آخه این درسته؟ عزیزم خودتو کنترل کن. نمیتونم خودمو کنترل کنم. اصلا دلم میخواد بمیرم. میخوام خودمو بکشم. خودکشی بهتر از این زندگی مزخرفه. تو چی داری میگی دخترم؟ پس من چی؟ مادرت بهت نیاز داره. به خاطر همینه که به خوشحالی من هیچ اهمیتی نمیدی. مامان، مازیار تو چشای من نگاه کرد و گفت عاشق نوره. من چطور میتونم تحمل کنم؟ من اونقدر توانایی ندارم مامان. میدونم چه حسی داری. نمیدونی چه حسی دارم. هیچ کس نمیفهمه من الان چه حسی دارم. تو چشای نور زل زدی مامان. چشماش داد میزنه که من برنده شدم. اون فکر میکنه که من باختم. من نمیذارم برنده بشه. مازیار، منم عزیزم. نکنه منتظر مازیار بودی بیاد؟ برادر مراد، این کارت اصلا درست نیست. مراد، اسمم مراد علی خانه. من برادرت نیستم. چرا این بلا رو سرم میاری؟ تو رو خدا بهم رحم کن. من خیلی مهربونم و میخوام تو ملکم باشی. تو خوب میدونی که من و مازیار عاشق هم دیگه ایم. پس به فکر برادرت ترتیب باش. اونو خودم میدم. جوری ترتیبشو میدم که کسی نفهمه کی هستی. اگه بهش بگم دختر یه رقاصه ای تو رو ترک میکنه. مادر من رقاصه نیست. پس اونجا چی کار میکنه؟ مجبوره بمونه. مجبوره ها؟ منم مجبورم مراقب خانوادم باشم. خوب به من گوش بده. نمیذارم کسی جز من باهات باشه. دستمو ول کن. اگه دستمو ول نکنی جیغ میزنم تا همه بیان. پس جیغ بزن. ببینم کی میخواد بیاد نجاتت بده. مراد جان، تو کی اومدی؟ همین الان اومدم عمو رو ببینم که نور رو دیدم، گفتم یه سلامی بکنم. بابا داخل نشسته. میرم پیشش. ببین کی اومده. سلام پدر بزرگ. و علیکم السلام مراد خان. حالت چطوره؟ خوبی؟ بشین. ممنونم. بفرما بشین. اومدم عمو ولی رو ببینم.
ولی مگه خونه است؟ گوش کن، به ولی خان بگو مراد اومده، میتونی بری ببینیش. پدر بزرگ، من شنیدم که مازیار و نور قراره با هم ازدواج کنن. آره؟ درست شنیدی، انشالله که خیره. تو اعتراضی داری؟ نه، من چرا باید اعتراض کنم؟ فقط برای زنم و بشرا نگرانم، همین. خب زمان خودش همه چیزو مشخص میکنه و اونام کم کم متوجه میشن. تو اصلا نگران این موضوع نباش. باشه پدر بزرگ، اما هیچ میدونین این دختر کیه؟ مادرش کیه؟ چی کاره است؟ از کجا آمده؟ اینا رو خبر داریم؟ خب همین که این موضوع رو میدونیم که دختر ولی خانه کافیه. هم خونمونه، از خونوادمونه. در ضمن شناختن مادرش چه فایده ای داره آخه؟ اما پدر بزرگ، مردم... ای بابا، همه اینا درست میشه پسرم. بهتره بری ولی خانو ببینی. من یادم اومد که یه کاری دارم، باید برم. بعدم میبینم. باشه، خدا نگهدار، به سلامت. نور و مراد با هم دیگه اونجا درباره چی داشتن حرف می زدن؟ یعنی مراد داشت به نور میگفت که با مازیار ازدواج نکنه؟ ممکنه. اما چرا دست نور رو اونجوری گرفته بود؟ نور، باید باهات حرف بزنم. تو داشتی به مراد چی میگفتی؟ نه، تو قبلا هم منو نادیده گرفتی. حالا رک و راست به هم حقیقتو میگی. چرا از خودش نمیپرسی؟ من دارم از تو میپرسم و تو هم جوابمو میدی. فکر نمی کنم لازم باشه به هر سوالی جواب بدم. اوه، حالا فهمیدم. برادر جوانتر رو که با دلبریات گول زدی. حتما به فکر برادر بزرگم هستی. فکرشم نکن. حق نداری سر من داد بزنی. دختری مکاری مثل تو رو خوب میشناسم. اگه میدونی چجور دختریم، پس خوب میدونی که مازیار فقط منو دوست داره، نه تو رو. این اشتباه توه. من هیچ وقت نمیذارم که مازیار مال تو بشه. فکر کنم نمیدونی. عشق داشتنیه، نه دزدیدنی. و اون کسی که عشق مازیار رو داره منم. چطوری مازیار خان؟ خوبی؟ خوبم. چه خبر؟ هیچ. درسات چطوری پیش میرن؟ بگو. خوبم، الحمدلله خوبه. مراد؟ بله مادر. پدر بزرگت زنگ زد. چی میگفت؟ ازم خواست که امشب بریم دیدنش. چرا؟ ببینم چیزی شده؟ به چه مناسبتی دعوتمون کرده؟ میخواد که امشب نور و مازیار با هم نامزد کنن.
چی داری میگی مادر؟ مگه میشه انقدر سری نامزد کرد؟ آخه به پدر بزرگ بگو نمیریم. اما برادر گفتی نمیتونی به پدر بزرگ نبگی. پدر بزرگ از علاقش به عمو دیوونه شده. نباید عزتمون رو زیر پا بذاریم. این دختره اصلا از کجا اومده؟ اما برادر تو به من قول دادی ازم حمایت کنی، ولی من که نگفتم نمی کنم، فقط میگم نباید عجله کنیم. باید بفهمیم خانوادش کیان، از کجا اومدن. چی میخوای بدونی؟ این که دختر عمو ولیه برامون کافی نیست؟ به پدر بزرگ چی گفتی؟ هنوز چیزی نگفتم. اون آخه به حرف کسی گوش نمیده. فقط گفت شب بیاین اونجا و بعدم تلفن رو قطع کرد. شب سرم شلوغه، نمیتونم جایی برم. یعنی کارت از ازدواج منم مهمتره؟ وقتی تو زندگیت به یه دختر بیشتر از برادرت اهمیت میدی، کار منم مهمتره. مراد کجا میری؟ گوش کن دارم حرف میزنم. یه چیزی هست که اونا دارن ازم قایم میکنن. پدر یه همچین تصمیم بزرگی گرفته. حتما یه چیزی پشتشه. اول از رابطه نور و ولی عصبانی بود. حتی نمیخواست نور توی این خونه بمونه. ولی یهو تصمیم گرفت زن مازیار بشه. انقدر اون دختر رو دوست داره که انگار هیچ کس توی این خونه نیست. یه ماجرایی هست. باید اون زن رو ببینم. اون میدونه مادر نور کیه. من باید مادر نور رو ببینم. اون زن کی بود؟ شاید بتونم مشکل رو حل کنم. دخترم ازدواج میکنه. من میتونم ببینمش. نور حتما بدون من خیلی ناراحته. چی شده سلما خانم؟ به چی فکر میکنی؟ نمیخوای بری نور رو ببینی؟ آره سامان، فکر کردم اگه نرم بهتره. اگه برم اونجا و فامیلاش خوششون نیاد چی؟ خب تو سلما خانومی، مادر نوری، تا کی میخوای این موضوع راز نگه داری؟ به همین فکر میکنم سامان. وقتی دخترم سر و سامون بگیره، بعدش شاید تا آخر عمر نتونم دوباره از نزدیک ببینمش. سلما خانم، فکر میکنم بعد از ازدواج نور حتما میاد به ما سر میزنه. مازیارم مرد خیلی خوبیه. انشالله که خوشبخت بشن. انشالله همینطور باشه. فقط دخترمو دوست داشته باشه. منم دیگه از اون چیزی نمیخوام. آخه سلما خانم تو اصلا نگران نباش. نورمون اونجا خیلی خوشحاله. در ضمن تو هم میتونی از اینجا بری و منو تنها بذاری. خان بابا. جانم خانم. دیروز یه زنه رو بردی رسوندی. بله. اونی که اومده بود نور رو ببینه. بله. تو خونش رو بلدی؟ بله خانم، من هر جا برم دیگه یادم نمیره. منو ببر اونجا. راستش یه چیزی رو جا گذاشته، میخواستم بهش برگردونم. بدین من خودم بهش میرسونم. فقط کاری که بهت میگم و بکن، باشه؟ را بیافت. چشم خانم. دیوونه شدی؟ من برم با دامادم زندگی کنم؟ پس چی؟ نکنه میخواین تا ابد همینجا بمونین؟
مگه چقدر از زندگی مونده سامان؟ فقط حالا در انتظار مرگمم. زبونتون رو گاز بگیرین. چی دارین میگین؟ خدا نکنه. شما حالا باید با نوه‌هاتون بازی کنین. خیلی از سالهای زندگیتون مونده. نه، من اجازه خوشحالی ندارم و نمیخوام اینجوری خودم رو امیدوار کنم. زندگیم اینجوری سخت‌تر میشه. چی شده؟ هیچی. یه چیزی شده. چرا انقدر ترسیدی؟ نه، چیزی نیست. من نمیتونم زمان رفته ای که از تو گرفتم و بهت برگردونم، اما سعی میکنم جبران کنم. بهت قول میدم که تمام محبتی که باید یه پدر به یک دختر بده با تمام وجودم تقدیمت کنم. پدر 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 منو ببخش. چرا اینو میگی؟ بذار حرفمو بزنم. بذار بگم تا تمام غم و ناراحتی که توی قلبم تلمبار شده بالاخره آروم بگیره. باید درباره رفتار مراد به پدر بگم. نه، اگه اشتباه برداشت کنی چی؟ چون اون برادرزاده عزیزشه. فکر کنم الان وقت مناسبی نباشه. به چی فکر میکنی دخترم؟ ها، هیچی. فقط دلتنگ مادرم. خیلی زود میری و دوباره اونو میبینیش. باید این خبر رو بهش بدیم. سلما خیلی خوشحال میشه بشنوه. اینجا دیگه چه جور جاییه؟ زن ولی اینجا زندگی میکنه؟ این محله به نظر اصلا جای خوبی نیست. باید هر چه زودتر مادر نور رو ببینم. باید ببینم اون زن کیه. بفرمایین امرتون. من اومدم مادر نور رو ببینم. شما نور رو از کجا میشناسین؟ من اومدم مادر نور رو ببینم. اون اینجاست؟ بله هستش، اما اول باید بهم بگید که شما کی هستین. تو یه خدمتکاری. چیزی که بهت میگم و انجام بده، فهمیدی؟ سامان، کی اومده؟ با کی حرف میزنی؟ بله، چی شده؟ با کی کار داری؟ خودم رو معرفی میکنم، اما اول باید مادر نور رو ببینم. بله، من مادر نورم. اما شما نور از کجا میشناسین؟
من زن قانونی ولی خان هستم.